اون مثلا فراهم بکنه. خب به خاطر اینکه این در اون از دورانی میاد این طرز فکر که زنا وابسته به مردا بودن، گرچه الان زنا همین الان هم دوست دارن وابسته به مردا باشن. اگه به یه زنی بگی آقا دوست داری شوهر کنی، تو خونه بشینی، ماشین و خونه و غذا و لباست مرتب باشه، یا دوست داری بری سر کار، تو حتما پول اینا رو بدی، مسلمه که انتخاب میکنه که اولی. همیشه دوست داشتن ولی اون موقع ها مجبور بودن، الان دیگه مجبور نیستن. مثلا فرض کن تو ایران اگه نگاه کنی در خیلی از شهرها و شهرستانها واقعا زنی خیلی زنان نمیتونن بلندشن برن سر کار و برگردن، به خاطر که محیط اونجوریه. یا مثلا چون ایران چه حتی با هم خاورمیانه خیلی کشورهای دیگه، ولی اینجا اینطوری نیست که. اینجا اگه شما کوچکترین تعدی به شما بشه شما میتونید دودمان طرف رو برباد بدی به قول گفتنی. بله کاملا درسته، اما در حدی که یک نوع احترام به قول معروف متقابل باشه من فکر میکنم که ایز اوکی. آره دیگه، در بعضی موارد ما میبینیم که دیگه این قضیه به حدی میرسه که دیگه در خیلی از مواقع اون حق و حقوق مرد ضایع میشه دیگه. یعنی باهاش به گونه ای برخورد میشه که انگار وظیفه است و باید حتما طبق قانون مثلا دیگه چی میگن اجتماعی حتما باید در خیلی از مواقع خیلی کارا رو بر خانم. من با یه گروهی میرفتیم بیرون، ما بیرون نمیرفتیم، البته میرفتیم یه جای مهمونی بود، دوستا کلاب و این ور اونور بود، ما همیشه دعوت میکردن، همیشه 4 5 6 تا دختری بودن که همیشه آخر مهمونی دیگه خونهشون نمیرفتن، میموندن که با این افرادی که اونجا بیشتر چیز بودن، گرداننده کار اینا بودن، میرفتن بعد ساعت 2 نیم 3 که کلاب تعطیل شد میرفتن با هم دیگه غذا بخورن. آقا هر دفعه که منم باهاشون میرفتم، هر دفعه که ما میرفتیم بیل و میز که میومد، مثلا 10 15 نفر نشسته بودن رو میز، بیل میز که میومد بیل رو میچرخوندن دست به دست بین مردا، زنام خودشون اینجوری میکشیدن، دخترام خودشون اینجوری میکشیدن عقب که بیل میخواد رد بشه بینا نخوره. بعد دختر مردا همه پولا رو میدادن و دخترام بلند میشد، هیچ موقع هم شما نمیگفتن که حالا امروز ما بدیم، بذار من سهم خودم، هرگز نمیگفتن. بعد جالب تر از این خنده دار که پیش اومد بود که یه روز اینا وقتی پولا رو همه رو دادن، از اینجا که رفتیم ما بیرون، یه چیزی حدود مثلا 7 تا پسر بودیم و 5 تا دختر، همه که داشتیم میرفتیم بیرون، صاحب رستوران شکایت کرد، گفت آقا مثل که شما اشتباه کردی اینجا. یکی از اون خانم‌ها با کمال پررویی گفت آقایون لطفاً آقایون برگردن، مثل که مشکلی در بیل به وجود اومده. خانوما نه، بعدم دوباره تاکید کرد پشت سرش که خانوما نه، خانوما برن، آقایون برگردن، مثل که بیل پول چک خود کم اومده. یعنی ببین تا چه حدی شما اینجا بدهی تو به زنا اصلا ثبت شده، هر چقدر قانون اینجاست تو مجبوری پول خرج کنی. و این من فکر میکنم اصلا یه سکسیست دیگه، ریسیست نیست ولی سکسیست هست. بله البته این ناگفته نمونه که من فکر میکنم از لازم به حال چی میگن، یه مرد اینقدر معرفت اینو داره وقتی که یه خانمو دعوت میکنه به هر حال برای یه شامی یا به هر حال برای یه دیتی یا یه جایی به هر حال دعوتشون میکنه، مثلا معرفت اینو داره که خودش خیلی زودتر پیش قدم بشه یا دست به جیب بشه. بله، و ضمناً این نه به خاطر اینکه اون مرده، بلکه به خاطر اینکه این آقا دعوت کرده اون خانومو. آفرین. نه به خاطر خانم بودنش، بلکه به خاطر اینکه من دعوت کردم شما رو، حالا میخوای شما مرد باش شما زن باش، من از شما خواستم با من بیا بیرون، شما قبول کردی اومدی بیرون، خیلی ممنونم، لطف کردی، منم وظیفه اخلاقیمه که پولشو بدم، دفعه دیگه هم اگه من دعوت کنم بازم خودم میدم، دفعه دیگه هم اگه ببینم شما دعوت نمیکنید ممکنه من دیگه دلم نخواد دعوت کنم. اما اگه این به یه شکلی تلقی بشه که حتما وظیفه اون آقا که حتما این کار رو انجام بده، یعنی جزوی یه قانونی در بیاد که حتما باید اون آقا این کار رو انجام بده، فکر میکنم صورت خوشی زیاد نداشته. خب آره دیگه، اون وقت نشون میده که اون آقا اون وقت بدتر میشه. آخه یه دفعه دیگه ما صحبت کردیم بدتر میشه قضیه، به خاطر اینکه نشون میده اون آقا با توجه به اینکه ما همه میدونیم زن و مرد مساویه و زن پول تو جیبش داره و زن حقوق مساوی داره و اجازه کار داره و این خانم پول کم نداره و این بارها هم هست که میگه این وظیفه این مرد این کار بکنه، پس این مرد داره پول یه چیز دیگر رو میده. پول چی رو داره میده؟ که پول غذا، پول اومدن بیرون نیست که، پس این پول یه چیز دیگه است که از زن میخواد بگیره. و اون وقت هم هست که اگه باز زن رو این قضیه اصرار بکنن، اون وقت باز یه معنی بدتری داره. بله کاملا درست. پس منم این پیشنهاد رو میکنم به دوستان که این قضیه رو، من اگه بودم میگفتم آقا جون شما
میخوای یه خصوصیتی رو، یه شرایطی رو برای یه کسایی مهیا بکنی، بگو که مثلا آقا مثلا شما میخوای تو این رستوران مثلا درینک مجانی بدی، درینک مجانی بگو آقا بین ساعت مثلا 10 تا 12 ما درینک مجانی میدیم هر کی غذا بخره. کاری نداریم این زنه یا مرده. اون وقت چی شده؟ تلفن یکی تلفن زنگ میزنه. مرسی زحمت کشیدین. تلفن ما هم ول نمیکنه. آره من اون وقت مرسی دست شما درد نکنه. با اجازهتون رفت زحمت بکنم. خیلی خوشحال شدم از اینی که برنامه های به این قشنگی میذارین، در شکل این برنامه ها رو شما میذارین و نقطه نظراتتون رو در ارتباط با مسائل اجتماعی بیان میکنین و به نظر من دوستان باید خیلی واقع بینانه به این قضایا دقت بکنن و پوینت های خیلی مثبتش رو به قول معروف مد نظر قرار بدن. قربون تا مرسی. خیلی ممنون. موفق و معید باشین و من همیشه برنامه شما رو فالو میکنم. برشک بعضی اوقات هم یه وقتا میام روی خط مزاحم میشم و نظرات خودم رو میگم. شما لطف دارین. مرسی. به ما زنگ بزنین همیشه. خیلی ممنون از تلفنتون. هپی تانکسگیوینگ. خب دوستان عزیز، برای ادورتایزینگ تو شوی پورچونه از دو تا شب نتورک داره پخش میشه، نتورک آی پی ان که توی یک ساتلایت دیگه است و نتورک پیام که روی ساتلایت متفاوتی هستش و من روزهای شنبه و سه شنبه به وقت لس آنجلس ساعت 1:30 بعد از ظهر تلویزیون آی پی ان برنامه دارم که این برنامه برای خاورمیانه، ایران، اروپا، همه جا پخش میشه و تلویزیون پیام و آی پی ان با هم هماهنگی قشنگی دارن انجام میدن که شوی پورچونا رو در آمریکا هم به شما تقدیم بکنن. در تلویزیون پیام روزهای پنج شنبه شب و یک شنبه دوی بعد از ظهر ما برنامه داریم. عرض شود که پنج شنبه شب ساعت 10 و یک شنبه ساعت 2 بعد از ظهر. برای تبلیغات در این شو شما میتونید با گروه پورچونا.com تماس بگیرید. تلفن ما از 818-705-7531. گروه مارکتینگ و ادورتایزینگ پورچونه به شما یک کلیپ آگهی رو مجانا تقدیم میکنه و این کلیپ آگهی توسط ما درست میشه به عنوان هدیه برای شما که با ما همکاری میکنه. قیمت های بسیار خوبی هست که ما داریم برای همکاری با ما در شوی پورچونه. آگهی شما در شوی پورچونه پخش میشه به عنوان اسپانسرینگ پارت و ما شرایط مختلفی داریم مثل بنر، مثل تیکر که زیرنویس هست یا بنر که پشت تصویر باشه. اینا شرایط مختلفی هست که شما میتونید با ما همکاری بکنید. هر کدومش متفاوت هستش. اگه خواستید با ما تماس بگیرید 818-705-7531 شما میتونید با ما مستقیم تماس بگیرید، برامون پیغام بذارید و ضمناً به پورچونه.com وقتی سر میزنید، پورچونه.com همینطوری که این پایین نوشته کانتکت آس، اون قسمتش آدرس ما هست و ضمناً میتونید برای ما ایمیل بفرستید به behrooz@porchune.com. بهروز با دو تا او مینویسیم، behrooz@porchune.com. ضمناً پایین صفحه porchune.com یک مربع بنفشی هست که نوشته یاهو گروپس، شما میتونید اونجا کلیک بکنید و میتونید مشخصاتتون رو بذارید و میتونید عضو گروه یاهو بشید. شوی پورچونه بفرمایید. با بهروز رویر هستیم. سلام، شب شما بخیر. شب شما بخیر. بهروز خانم، میخواستم ازتون خواهش کنم به این سوال من جواب بدید. بفرمایید. شما که دارین میگین راجب خانوما که هر جا میرن باید سهم خودشونو بدن، بله درسته، ولی چرا اینجایی که برنامه هست خانوما رو تا ساعت 11-12 مجانی قبول میکنن؟ خب اینم میخوام بگم، اینم یه لطفیه که به خانوما میکنن که خانوما نسبت ازش خوشحال هستن ولی نسبت بهش تشکری نمیکنن. خب این کار میکنن که مردا بیان دیگه. بله دیگه، اینو بهش میگن sexual exploitation. خب پس بین زن و مرد فرق میکنه دیگه. بله شاید قانونن شما راست بگین ولی همه دارن این کارو میکنن. بعد دیگه از زن استفاده های پولی میشه، استفاده های سکسی میشه برای فروش. مردا باعث میشن عزیزم. مردا، بله مردا باعث میشن. خودشون باعث. بله اگه مردا جلوی شما یه دونه ظرف پر از خاک و گل بذارن بگن شما بخور، شما میخوری؟ نه نمیخوریم. نمیخوری. نه منظورم اینه که از اول مردا این اجازه رو دادن به زنا. از اول مردا به زنا هم اجازه دادن که شما روسری باید بذارین سرتون و با مرد نامحرم هم حرف نزنین، دوست پسرم نباید. روسری حالا اینجا که ما روسری سر نمیکنیم. نه از اول ولی گفته بودن. قانون اینجا هست. ولی از اول گفته بودن. ولی از اول گفته بودن، درسته؟
من متوجه نشدم. از اول عرض کردم که از اول گفته بودن شما حق نداری دوست پسر بگیری، از اول گفته بودن شما حق نداری سر کار بری، از اول گفته بودن شما باید روسری سرتون کنی. شما چیزایی که از اول گفتن چون به خاطر اینکه از اول گفتن اجرا نمی‌کنین، بلکه به خاطر اینکه دوست دارین اجرا می‌کنین. درسته؟ نه. دارم بازم میگم شما مردا باعث میشین. عرض میکنم جواب سرکار دارم عرض میکنم که چون مردها یه چیزی رو گفتن شما انجام نمیدید، چون یه کاری براتون خوبه شما انجام میدید. همین دلیل مردا گفته بودن که شما حق ندارین دوست به سر بگیرین، حق ندارین باید دوستایی سرتون کنین، حق ندارین بیرون برین، حق ندارین کار بکنین، حق ندارین رأی بدین. اینا رو مردا اون اولا گفته بودن، ولی بعدن دیگه نظرشون عوض شد. ولی من مطمئنم که اگه یه خانومی با یه مردی بری بیرون که پول میزشو خودش قرار بشه بده، دیگه باش نمیره بیرون. کی؟ خانومه نمیره بیرون یا آقایه نمیره بیرون؟ نمیره. خانومه نمیره؟ ها. چرا فکر میکنی برای چی اینطوری هست؟ خب نمیرن دیگه. خب چرا نمیرن دیگه؟ خب دوست ندارن که برن. خب چرا دوست ندارن دیگه؟ مثلا به شما بگن آقا شما بشین روی صندلی که پر از میخه. الان من دلم میخواد همه خانوما که دارن حرف من شما گوش میدن زنگ بزنم، میخوام ببینم عقیده اونا چیه. من میدونم اکثرا عقیدهشون مثل شماست. حالا ببینید، به شما فرض کن به من بگن آقا بشین روی این صندلی که پر از میخه، میگم من نمیشینم. میگن چرا؟ میگن خب نمیخوام دیگه. میگم آخه واسه چی؟ میگن خب دوست ندارم دیگه. دلیلش نیست که دوست ندارم، دلیلش اینه که اون صندلی میخ داره، من پام درد میگیره، پام سوراخ. نه شما مثل که اصلا نمیشه با شما حرف منطقی زد. من دارم یه مثال میزنم، میگم که I love it، حالت خیلی خوبه، خیلی حرف قشنگی زد. حالت... واقعا خانما میخن که میرن تو چشم مردا. خیلی حالت خوبه به خدا. شما چه مشروبی استفاده میکنی؟ جان؟ شما چه مشروبی میخوری؟ چی میخورم؟ چه مشروبی معمولا استفاده میکنی؟ مشروب نخوردم من. پس شما چرا حرف منو گوش نمیدی؟ من دارم میگم مثال میذارم که اگر یه شخصی باشه که بخواد بشین بهش بگم بشین روی صندلی، بگی من نمیشینم، بگم اجازه اگه بدی، اگه اجازه بدی من برای شما توضیح میدم اگه اجازه بدی من برای شما توضیح میدم. میدونم یه خود سخته، ولی بروز جان ممکنه که این برنامه که شما میگی، من نمیگم که درست نیست، آها، ولی با قانون اینجا خانم اجازه میفرمایید من حرف شما رو یکی یکی جواب بدم. من میدونم شما دوست دارین 95 تا موضوع مختلف رو مطرح کنید، ولی من ترجیح میدم راجع به یکی شما. یه خانم ایرانی که اینجا بزرگ نشده تو ایران بزرگ شده نمیتونه قبول بکنه. اجازه بفرمایید تا من اجازه بفرمایید من ممکنه پول میزه شده. اجازه بفرمایید من حرف اجازه بفرمایید من حرف اولی رو که آرزو داشتم حرفم تموم بشه تموم بکنم، بعد میریم سراغ حرف شما. حرف من این بود که اگه به شما بگن روی صندلی میخدار بشین و میگی نه، نمیتونی بگی چون دوست ندارم، باید بگی که آقا جون علت چیه که من درد میگیره پام. حالا به شما میگن که آقا شما با یه مرد دیگه بری بیرون، اگه قرار باشه شما نصف پول بدی یا بعدن یه دفعه شما پول دست تو جیبت بکنی، خوشت نمیاد. برای چی خوشت نمیاد؟ به خاطر که پول نداری؟ به خاطر که وظیفه مرده؟ به خاطر که چون شما خوشگلی؟ به خاطر که چون شما بهتری؟ دلیلش چیه؟ بفرمایید. من دارم اصلا موضوع بهتری نیست. خب دلیل چیه پس؟ من دارم میگم که این موضوع کلا برای خانمای ایرانی قابل قبول نیست. چرا آخه قبول نیست؟ هرچند شاید باید یاد بگیریم. بله، آها، حالا خوب شد. حالا خوب شد که یه خانم ایرانی اصلا قابل قبول نیست. خب حالا شما میتونید فکر کنید چرا قابل قبول نیست؟ ببین بهروز جان، اگه که خانم و زن و مرد مگه مساوی نیستن؟ بله. خیلی زن و مرد بدون ازدواج دارن با هم زندگی میکنن. بله. پس اگه که قرار مساوی باشن، یه زن میدونین چقدر وظیفه داره توی خونه؟ چه وظیفه‌ای داره؟ همه نمیدونم خونه رو تمیز کنه، هر شب یا هر روز سرویس غذا بده، نمیدونم الان که دیگه اینطوری نه خانم، شما یه دختر به من نشون بده که الان با یک دوست پسرش زندگی میکنه، غذا میذاره رو میز. این همه غذاهای پیش ساخته از بیرون درست میکنن به خاطر اینکه زنها خونه غذا نمیذارن. کجا میدونه که از بیرون درست؟ شما مگه نمیرید سوپرمارکت؟ مگه نرفتین که چقدر غذاهای آماده هست؟ اونا رو خانوما میخرن. اگه خودش تهیه کنه چی میگین؟ اونایی که خودش تهیه میکنه اون کسی هستش که وقتشو داره میکنه، ولی عموما الان به طور متعارف زنان نمیشن خونه غذا درست. نه من خیلی زنان سراغ دارم که میرن سرکار، بعدم میان
خیلی خوب. برای خانواده‌اش داره میکنه. مواظبت میکنه. بله شما من دارید. اصلا از هیچ چیز بله. خبر نداره. سالها بعد از ازدواجشونه. ما داریم راجع به مردمی که با هم دیگه میرن بیرون. شما راجع میگی یه نفر میبره بیرون. حالا میگیم بچه‌ام ندارم. دو نفر که با هم زندگی میکنن. زندگی رو ولش کن. من خیلی دیدم عزیزم. زندگی مسلمه منم خیلی دیدم. زندگی رو ما نمیگیم. ببین شما امروز با یه خانم آشنا میشی. این خانم اون دیشب اومده مثلا بعدم با هم که آشنا میشن اگه رابطه داشته باشن با هم نزدیک میشن ممکنه با هم زندگی کنن ممکنه سالها با هم باشن بله ممکنه ولی اون روزی که میخوام برم بیرون یک بار یا دو بار که بعدا اگه دیگه هم دیگه رو نخوام ببینم اون یه چیزی دیگه خیلی خوب حالا میگم اون یک بار دو باری که دارین دیشب این خانم دیشب